بچه توی ویلاگ در رابطه با اینکه کیا از شرکت بخواد که حقوقتون رو ببره بالا صحبت بکنم. حالا اونایی که توی اروپان این واسه اونا بیشتر سخت میکنه، چون توی ایران که به صاحب کاراتو میگید حقوق هم ببر بالا، قیافشون چپ و راست میشه. سلام بچه ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. یک از ولاگای دیگه خوش اومدید. امروز میخوایم چیکار بکنیم؟ امروز میخوایم بریم یه دور بزنیم، هوا عالیه. با ما همراه باش. آره، عینک دودی صادق چجوریه بچه ها؟ خیلی قشنگه، خیلی عالیه واقعا. هوا امروز چند درجه است؟ امروز 24 درجه لندن برابری میکنه با 40 درجه ایران ها، چون جی رطوبت داره یه خورده. تخفیف ندادی ها؟ نه دیگه، تو شلوارک گنده پوشیدی؟ اشتباه کردی، فکر کردیم هوا گرمه، هوا سرده، دیگه شلوارک نپوشیدیم امروز. آگه رفتی تو گرما دیگه، از جورایی که دیگه خورما پزونه. خورما؟ خورما پزون. خورما آمریکایی نه؟ نه بابا، خورما ایرانی، خورمای بم. چه اینجا رو طالبتون اینجوری نشون نداده بودم، ولی خب چجوری نشون داده بودی؟ اینجوری ببین، نه قشنگه. از فقط رو روی بگی بچه ها گرفتم. آلی بیا، رنگ صورتی نظرت چیه؟ من صورتی از بچگی خیلی دوست داشتم، اصلا گرده در پشیمون شدم، دوست ندارم سیگار نکش. بسه همشهری هم زیاده ها اینجا. صادق آوردیم اینجا، تولد گرفتیم. آخرین بار که اینجا کیک خوردیم 3 سال پیش بود نه؟ بیشتر. خیلی وقت ما کیک نخوردیم اینجا. خیلی وقت ما کیک نخوردیم اینجا. اینا ها اینا همشون برندن چی؟ شبیه همون میمونه اونا. یه چیزی مثل حالت گلخونه خونگیه. ببینم بچه، رستوران پینگ پونگ. اگه خواستی پینگ پونگ بازی کنی اینو چی؟ اینم بگی. اون موسابا اینم بچه های بانکوش هستن. پاتایا؟ پاتایا خیلی خوشگله. کومه اینا خیلی خوشگله. اینم آخرین جای منطقه شهید پرور وستفیلد. وستفیلد شاپینگ سنتر. وستفیلد شاپینگ سنتر. بچه ها اینجا هم کافی شاپ های قشنگ داره. این ویدیو توسط آیفون گرفته شده بچه، نظرتون چیه؟ خوبه ویدیوش؟ رنگ و لعابش خوبه؟ توسط کی ساپورت میشه الان؟ حمایت میشه؟ توسط بچه پرسگیری. باری کلا بچه پرسگیری. خب اینم منم بچه ها. اه تو این؟ حالی؟ چی آقا داشتی ناس؟ تخلیق باعش؟ این باعش بچه های خوبه. ویدیو آموزشی نمیذاره به بچه ها. دیدی گذاشتی؟ تو گفتی نذار بچه‌ها عصبانی شدن. دیدی دوست داشتن ها. دی تو خالدونش براشون گذاشتی دیگه. دیگه چی مونده؟ بابا دیگه چیزی نمونده. من همه رو گذاشتم. بچه چی می‌خواید؟ همه رو گذاشتم. 10 سال بعد براتون گذاشتی آموزش. یه بغش خودتون آپدیت کنید. عینک دوری تو بزن. چرا رو من میای؟ اینجا بود دفعه قبل عکس گرفتم. چون اسم این حرکت دیپه. دیولپرها هر 2 سال یه بار میتونن کارشون رو عوض کنن، برن یه کاری رو پیدا بکنن که حقوقش حداقل 5000 یورو یا پوند بالاتر باشه. چه بسا میگم هر 2 سال یه بار 10000 تا بالا باید چیز بکنید، اپلای بکنید، 10 تا 15000 تا، چون که هر سال توی کشورها تورمه. خب به خاطر این تورم هستش که باید حقوق بیشتر بکنن صاحب کارا. اگر صاحب کاراش حقوق بالا نمیبرن، بهتره که شرکت رو عوض بکنید. برای برنامه نویسا، برای دیولپرا میگم. حالا شرکتی که من دارم توش کار میکنم، من خیلی دوست دارم، هم رئیسمو دوست دارم، هم سی تی اومو دوست دارم. منم الان تکلید شدم
دیگه سینیور دیولپر نیستم، تک لید هستم، یعنی اونجا لیدر هستم، برنامه نویس. البته از اولم بودم، اونتا من برای خودم تایتل نمیذارم. به قول معروف باید این چیزها رو بنویسید توی کاغذ، به رئیستون بگید، بگید که میتونم باهاتون صحبت بکنم. همیشه سعی بکنید که فیس تو فیس صحبت بکنید، یعنی رو در رو باشون صحبت بکنید. اگه رو در رو باشون صحبت نکنید، ایمیل ندید، نمیدونم اسلک نکنید، چون اینا باعث میشه که نتونید ببینید و اون میگه که خب این روش نمیشه بگه حقوق منو ببر، والا منم نمیبرم. میدونید فیس تو فیس باش بشین صحبت بکنید مستقیم، حتی تلفنی نه، بشین تو چشاش نگاه بکنید، بگید که الان هر سال تورمه، نمیدونم حالا رنت رفته بالا، نمیدونم ریت رفته بالا، من الان چند ساله دارم کار میکنم، این کارا رو انجام دادم اینجا، الان پوزیشنم عوض شده، من قرار بود اینجوری کار بکنم، الان اینجوری دارم کار میکنم. واسه اینا رو بهش میگید و بعد بهش میگید که حقوقم ببر بالا، اونم به تو میگه چقدر، و سعی بکنید اون هر چقدر که دوست دارید ببره بالا تقریبا 5000 تا بیشتر بگید. اگه دوست دارید 10000 تا ببره بالا بگید 15000 تا، که اون بگه نه من 10000 تا بیشتر نمیتونم ببرم. اگه 5000 تا دوست دارید بگید منو 10000 تا ببره بالا. بنابراین این چیزا رو بگید. اگر 7000 تا، اگر 5000 تا ببره بالا، بازم حقوق برده بالا. و این خیلی مهمه که هر دو سال یک بار این کار انجام بدید. اگر هر دو سال یک بار این کار انجام ندید، چون میدونید که هر سال تورمه. اینجا مثل ایران نیستش که پولتون رو بذارید بانک بهتون 15% سود بدن که، یا رهن بدن. اینجا چیزی به نام رهن نداریم که. مگه من خودم این خونه رو رهن میکردم دیگه، مثلا 10000 تا میدادم 5 سال میموندم 10000 تامو پس میگرفتم، چون اینجا سودی روی پول آدم نمیاد که. چیزی داره به نام سهام یا نمیدونم ایندکس فاند یا ETF، اینا هستش که باید سرمایه گذاری بکنید که روی مثلا 500 کمپانی اول آمریکا یا 100 کمپانی اول انگلیس بالا پایین میره که بتونید سود بکنید، وگرنه اینا سود به شما نمیدن توی بانک. و هر سال هم تورم، اجاره میره بالا، حقوق هم باید ببرید بالا. اگه حقوق نبرید بالا، صاحبکارا میچسبن اونجا و کاری هم برای شما انجام نمیدن. و خود صاحبکارا میدونن که هر دو سال یه بار شما میخواید کارتون رو عوض بکنید. میدونن دیگه دیولپرا اینجوری هستن. دیولپرا داخل اروپا هر دو سال یک بار کارشون رو عوض میکنن. حالا اونایی که با ویزا اومدن رو نمیدونم، من اقامت اینجا رو دارم، ولی دیولپر این که هر دو سال یک بار کار رو عوض میکنه و دنبال حقوق بالاتر میگرده، چون هم میتونه به تکنولوژی های جدید یاد بگیره، هم میتونه حقوق بیشتری در بیاره. کمپانی زرنگی باشه، خودش چیکار میکنه؟ حقوق میبره بالا، برای شما جلسه میذاره و اینا. امیدوارم که این یه ویدیو کوتاه کمک کوچیکی به شما کرده باشه.